توی این سوال یه تیر داریم که سطح مقطع تیر داده شده به صورت دایره‌ای شکل هست و مدول الاسیسته اون هم داده شده و تحت این بارگذاری قرار داره و صورت سوال از ما میخواد شیب و خیز نقطه انتهایی یعنی نقطه C رو به دست بیاریم. خب قبل از اینکه خیز و شیب رو به دست بیاریم این نکته رو یادآوری میکنیم که اگر تیری داشته باشیم که تحت بارگذاری متمرکز در انتهای تیر باشه، مقدار خیز انتهایی تیر یعنی y برابر میشه با PL3 تقسیم بر 3EI و مقدار زاویه تیر در انتها هم میشود PL2 تقسیم بر 2EI و اگر 2EI و اگر تیر ما به صورتی باشه که تحت بارگذاری گسترده قرار بگیره میزان خیز تیر در انتها برابر میشه با WL4 تقسیم بر 8EI و زاویه میشه WL3 تقسیم بر 3EI WL3 تقسیم بر 6EI. خب با دونستن این نکته ها میتونیم حالا بیایم سراغ این تیر و خیز و شیب انتهای تیر رو به دست بریم. خب این تیر رو من تقسیم میکنم به دو تا تیر. یک تیر که در انتها تحت بار متمرکز 125 قرار داره و یه تیر که تا 30 اینچش تحت بارگذاری گسترده 15 پوند بر اینچ قرار داره. خب قبل از اینکه بریم مسئله رو حل بکنیم مقدار EI رو حساب کنم برای این سطح مقطع، چون توی روابطمون EI داریم مقدار EI رو حساب کنیم. خب مقدار EI چقدر میشه؟ مقدار EI میشه E رو داریم 29 ضرب در 10 به توان 6 ضرب در I. I برای سطح مقطع دایره‌ای شکل میشه 1/64 PD4 PD یعنی قطر 1.75 به توان 4 که مقدار EI رو اگر حساب بکنیم میشود 13/351 ضرب در 10 به توان 6 پوند اینچ به توان 4. خب مقدار EI رو مشخص کردم. دقت داشته باشید که I برای سطح مقطع دایره‌ای هست 1/64 PD4 یا 1/4 PR4 که ما اینجا از رابطه قطر استفاده کردیم برای اینکه مقدار I رو به دست بیاریم. خب حالا بریم سراغ خیز تیر. اول خیز تیر رو در انتها پیدا کنیم y در انتهای تیر. خب یه تیر داریم با بار متمرکز 125 میتونیم مقدار خیز رو از این رابطه پیدا بکنیم. مقدار خیز برای این تیر برای انتهای تیر میشه PL3 تقسیم بر 3EI. P رو داریم 125 طول تیر رو دارم 30 به اضافه 10 40 PL3 تقسیم بر 3EI. EI رو فعلا EI جایگذاری میکنم ولی میدونیم که مقدار EI رو داریم. خب این مقدار خیز تیر علامت منفی هم بذارم برای اینکه رو به پایین میاد مقدار Y. برای تیر دوم چی؟ تا یه نقطه ای تا جایی که بارگذاری هست یه Y2 اینجا خواهیم داشت و از اون به بعد با تتا به اندازه Y3 حرکت میکنه و میره رو به پایین. خب پس میتونم بذارم منهای با Y2 رو بخوام پیدا بکنم با استفاده از تیری که بار 15 پوند اینچی داره پوند بر اینچ داره بهش وارد میشه میتونم مقدار Y2 رو از این رابطه پیدا بکنم. میشه منهای W یعنی 15 طول تیر رو داریم 30 اینچ به توان 4 تقسیم بر 8 تا EI این W2 و بعدش بایستی این Y2 و بعدش بایستی Y3 رو پیدا کنیم. Y3 میشه تتای اینجا تتای این نقطه و ضرب در طول تیر که هست 10 اینچ. پس منهای خب تتا رو چجوری پیدا کنیم؟ از این رابطه منهای تتا که میشه W L رو داریم 30 اینچ WL3 تقسیم بر 6 EI ضرب در طول تیر طول این قسمت باقی مونده که هست 10 اینچ. خب میتونیم مقدار
ای آی رو جایگذاری بکنیم با توجه به این عدد توی هر سه تا رابطه، توی هر سه ترم، و مقدار خیز رو به دست بیاریم. مقدار خیز رو اگر به دست بیاریم منهای ممیز 364,000 اینچ خواهد بود. پس رو به پایین میاد و مقدار ممیز 364,000 اینچ. اما بریم سراغ تتا، زاویه. برای زاویه، خب برای زاویه تیر اول یک زاویه تتا خواهد داشت که زاویه تتا رو میتونیم از این ترم به دست بیاریم. میشه پی نیرو، تتا رو هم علامت منفی بذارم که رو به پایین میاد، میشه نیرو ضرب در طول تیر که هست 40 به توان 2 تقسیم بر 2 ای آی رو خودش رو فعلا می نویسم منهای با، خب اینجا یه تتا ایجاد میشه و دیگه تتا تا آخر تیر میره، پس منهای تتایی که از این رابطه به دست میاد منهای دبلیو ضرب در L3 طول تیر به توان 3 تقسیم بر 6 ای آی. خب مجدد میتونیم ای آی رو از این ترم جایگذاری بکنیم و مقدار تتا رو به دست بیاریم. مقدار تتا میشه ممیز 0.125 یعنی زاویه رو به پایین حرکت میکنه برای انتهای تیر. مقدار تتا و مقدار خیز تیر به دست اومد.